امروز اینجاییم با بررسی شیائومی و سامسونگ، اما از نوع قاتلین پرچمدار. دوتا گوشی که توی یه روز معرفی شدن، 14 تی پرو با S24 FE. طراحی جذاب یا طراحی قدیمی؟ بزن بریم که با هم مقایسه بکنیم توی آلفاتک. سلام به آلفاتکیای عزیز، من امیرم. سلام، منم مجیدم. خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید خودتون. امروز اومدیم که با هم دو تا قاتل پرچمدار به شدت خفن و چقدر خاک با هم دیگه بررسی بکنیم. چی خاک داره؟ بچه‌ها گوشیاتون رو تمیز بکنیم. ما حالشو نداریم میایم لنز رو تمیز کنیم. خیلی خوش اومدید. امروز می‌خوایم دو تا پرچمدار قاتل پرچمدار خیلی خفن قاتلن که قیمتاشون تقریبا توی یه بازه قیمتی هستن، می‌خوایم با هم واسط مقایسه بکنیم، جز به جز، کل به کل، و در آخر ببینیم کدوم ارزش خرید بهتری داره، چون جفتم تقریبا یه هولوش 2 هفته‌ای هست که توی بازار نشستن توی یه روزم معرفی شدن. خرید و فروششون دیگه داره انجام میشه. مثل همیشه بریم سراغ بخش طراحی و ساختشون در درجه اول. توی بخش طراحی ما توی گلکسی S24 FE در مقابل 14 تی پرو نکته و مزیتی که داریم هیچی نیست واقعا. بله. فقط 0.03 0.03 اینچ، یعنی نمایشگر بزرگتر داریم که باعث شده حاشیه بیشتری هم داشته باشه. پنلی که توی S24 FE داریم یه داینامیک امولد 2X و توی 14 تی امولد، اما خب این ور ما رفرش ریت 144 هرتزی داریم بهتره که با صفحه نمایش 6.6 اینچی و حاشیه خیلی کمی که داره حس بهتری رو بهمون میده. PPI و تراکم رنگی و پیکسلی خیلی بالاتری داریم، رزولوشن بهتری داریم و عرضم به حضورتون که کلا صفحه نمایش بهتری رو توی 14 تی میتونید داشته باشید و جفتشون هم گواهی IP68 رو دارن که دیگه باید داشته باشن. بدنه های جفت آلومینیوم، پنل پشتی جفت شیشه است و یه مزیت و برتری که توی S24 FE داریم اینه که توی 14 تی پرو ما تمپرد گلاس داریم واسه محافظت از صفحه نمایش، اما خب توی S24 FE گوریلا گلاس ویکتوس پلاس رو داریم که به شدت مقاومت بهتر و بیشتری داره. اگه گوشی از دستتون میفته تا الان میتونه S24 FE در مقابل افتادن گزینه بهتری باشه واسه خرید. تخصصی ترینش این بود از نظر ظاهری که آقا یکی که آقا وارد نباشه بخواد از دور نگاه بکنه، طراحی کپی که توی سریای مثلا آقا S23 FE A55 روی گوشی‌های سامسونگ بوده اومده دوباره برای S24، ولی توی 14 تی پرو شیائومی ما اینجا یه مقداری طراحی خوشگل‌تری داریم. درسته قاب دوربینش شاید فکر کنید که مثل گوشی‌هایی مثل X6 پرو باشه، ولی پارسال K70 هم همینطور، ولی خب این گوشی از نظر رنگ بندی و از نظر اینکه خوش دست‌تر باشه و خوشگل‌تر باشه و این بدنه پشتش با بدنه کلی گوشی بهتر مچ شده باشن، خب امتیاز خیلی بهتری نسبت به گوشی‌های دیگه میگیره که از نظر طراحی بخوای از دور نگاه بکنی واقعا از S24 FE به نظرم سرتره. میخوایم بریم سراغ بخش بعدی که شاید خیلی خیلی حرف توش باشه و خیلی هم شاید به هم نزدیک باشن. بریم سراغ CPU هایی که ما اینجا از اون طرف اگزینوس خود سامسونگ رو داریم، از اون طرف دایمنسیتی برای مدیاتک رو داریم و خب اگر بخوای امتیاز بدی از نظر تعداد هسته ها شاید سامسونگ بهتر باشه، تعداد هسته های بیشتری داشته باشه نسبت 10 به 8 هسته توی 14 تی پرو که اگزینوس 2400 داره S24، از اون طرف هم 9300 پلاس توی 14 تی پرو داریم. ولی اگر بخوای بری سراغ عملکرد، سراغ بحث گیمینگ، سراغ بحث طول عمر بالا، ما اینجا یه نسبت خیلی کمتری از S24 FE ما عملکرد بهتری توی 14 تی پرو داریم. بخوایم با اقماز با یه مقدار ارفاق تونیم امتیاز به 14 تی پرو بدیم، ولی از اون طرف ما حافظه و رم بیشتری هم توی 14 تی پرو داریم. به حافظه و رم که میرسیم، ما توی S24 FE رم 8 رو داریم که با حافظه های 128 256 و 512 میتونیم تهیه بکنیم، اما توی 14 تی پرو
ما خبری از رم 8 نیست و پرفورمنس بهتری میتونیم داشته باشیم. چرا؟ چون که رم 12 و 16 رو داریم و حافظه هم از 256 شروع میشه و تا 1 ترابایت ادامه داره که استاندارد حافظه های جفتشون هم UFS 4 هن که انتقال اطلاعات سریع و خوبی رو میتونید داشته باشید. برای CPU ما بنچمارکش رو اینجا واسهتون آوردیم، من واسهتون بخونم. توی تک هسته‌ای آنچنان اختلافی رو نمیتونیم شاهد باشیم. توی از نظر گیک بنچ اول واسهتون بگم چون دقیق تره، تک هسته‌ای S24 FE 2099 و تک هسته‌ای 14 تی پرو 2155 که اختلاف خیلی جزئی دارن. اما توی چند هسته‌ای که میایم میبینیم نه، انگار یه خبرایی هست. توی S24 FE که اگزینوس 2400 EO داره، ما امتیاز 6414 رو داریم و در نقطه مقابل دایمنسیتی 9300 پلاس 7116 که عملکرد قاعدتا بهتری داره دیگه. در کل بخوام واسهتون بگم S24 FE برای کارهای گاهن سنگین، یعنی نه دائما اگه کارتون حرفه‌ای و همیشه کار سنگین انجام میدین، بازی‌های سنگین انجام میدید، بخواید برید سراغش انتخاب خوبی نیست. اما دایمنسیتی 9300 پلاس با توجه به بنچمارکی که واسهتون گفتیم مناسب کارهای حرفه‌ای و سنگینه. بنچمارک آنتوتو یا انتوتو، حالا نمیدونم هر جور خودتون میدونید، هم یه چیزی تو ریت 2,088,245 به 9300 پلاس و از اون طرف به 2400 ای اگزینوس 1,750,999 داده که دوتا بنچمارک معتبری که واسهتون گفتیم کاملا امتیاز میره سمت دایمنسیتی 9300 پلاس. اینجاست که بهتون گفتم همون هولوش با اقماس که بخوایم بگیم برتری 14 تی پرو نسبت به اگزینوس سامسونگ S24 FE اینجا کاملا مشخص میشه. میخوایم بریم سراغ بخش بعدی که بازم خیلی کمک میکنه و خیلی مرتبط با بخش CPU و حافظه و اون استفاده که شما دارید. بخش باتریه. ما اونجا یه 4700 داریم که با شارژر 25 وات فقط شما میتونی این گوشی رو شارژش بکنی، ولی از اون طرف با این که شارژرش داخل جعبه نیست هیچ اشکالی نداره، فدای سرت، ولی نباید این کارو میکردی. آره تیری زدی. آره. از اون طرف ما اونجا یه 120 وات داریم که با باتری 5000 راحت نیاز شما رو برطرف میکنه. زیر نیم ساعت گوشیتون 100% میشه. دیگه چی از این بهتر؟ تنها نکته‌ای که ما قسمت باتری داریم اینه که اونور ریورس شارژ داریم توی S24 FE که اصلا احتیاجمون نمیشه دیگه. 1 ساعت و 10 دقیقه طول میکشه فول بشه، اما از این ور ما یه 23 دقیقه زمان میبره که فول بشه. اینم از بحث باتری که اصلا نباید مقایسهش میکردیم چون شیائومی همیشه باتری رو گرفته. توی سیستم عامل میخوایم آلفا تکی واسهتون بررسی بکنیم. همین میگن که رابط کاربری این، سیستم عامل این، اما آخرین سیستم عامل اندروید که روشونه 14. این ور ما هایپر او اس داریم و اون ور چی داریم؟ وان یو آی خود سامسونگ. اما نکته‌ای که اینجا هست و آلفا تکی به شدت حجم این سیستم عامل که توی آیفون نکته به شدت مثبتی این سیستم عامل سبک که من اینجا نوشتم دقیق یادمون نره. S24 FE که وان یو آی و اندرویدو داره 23 گیگ و نیمه سیستم عاملی که روش سواره، اما از اون ور هایپر او اس 50 گیگابایته که ولی خب رم بالاتر واسمون گذاشته، حافظه بهتر گذاشته دیگه. این هم حجمشون بود که میتونه توی طول زمان حالا باعث بشه اختلال ایجاد بشه توی عملکرد گوشی. هرچی سیستم عامل سبکتر، عملکرد بهتر توی بازه زمانی بیشتر. ولی خب این دیگه بستگی به شما داره با کدوم رابط کاربری حال میکنی. میخوای خیلی ساده تر باشه، میخوای پیچیده تر باشه، میخوای چی باشه، اینو خودتون دیگه باید تصمیم بگیرید و کاملا سلیقه‌ایه. چیزی بود که ما پیدا کردیم و گفتیم بهتره واسهتون بگیم. بزن بریم سراغ بخش آخر و عملکرد دوربینی که خیلی شاید واسهشون مهم باشه. مهمترین بخش و جذابترین بخشی که شاید بخوایم بگیم که خب اینجا دیگه راحت سامسونگ برتری داره نسبت به شیائومی، دقیقاً همین بخش دوربینه. چرا؟ چون ما لنزای بهتر داریم، کیفیت عکاسی بهتر داریم. درسته اونور 3 تا لنز، اونور 3 تا لنز 50 مین داریم، از اون طرف هم لنز 50 مین
داریم، ولی توی عملکرد خیلی مهمه. ما اینجا زوم اپتیکال 3x و داخل S24 FE داریم که خب خودش خیلی حرفه واسه یه گفتن، در صورتی که ما اونجا زوم هولوش 2.5 داریم برای 14T پرو. به قسمت فیلم برداری که برسیم، با لنز اصلی شما میتونی 8K 30 فریم رو با دوتا گوشی فیلم برداری بکنی. ولی وقتی میرسی به 4K ما اونجا 120 فریم هم داخل S24 FE میتونیم فیلم برداری بکنی، ولی توی 14T پرو فقط 4K 60 فریم میشه فیلم برداری کرد که اینم بازم بستگی به اون کار شما داره و دیگه خب اینجا الفاتکی و باید بررسی تخصصی بکنیم، چون شما برای مهمید و وقتی که دارید میذارید برای ما که ویدیوهای ما رو میبینید ارزشمنده. پس این ویدیو رو لایکش کن، چنلم سابسکرایب داشته باش. دمتون گرم. بریم سراغ بحث بعدی. کلا لنزایی که این گوشی‌ها دارن، دو تا لنز 50 دارن، یه لنز تلفوتوی 8 داره S24 و از اون طرف 14T 50 مگاپیکسلی داره، یه اولترا واید 12 داره و از اون طرف هم اولترا واید 12 داره. در کل بخوام بگم فیلم برداری S24 FE بهتره، ولی با اون لنز 50 تله‌ای که 14T پرو داره ما اینجا میتونیم عکسای بهتری بگیریم، ولی بازم بستگی به سلیقه شما و بستگی به این داره که شما چجوری استفاده بکنی، چون نوردهی خیلی مهمه توی عکاسی. بعضی وقتا دیدین که آقا یه عکسایی که با این گوشی میگیری با 14T پرو، درسته که لنز مین اصلیش یا لنز تلفوتوش خیلی قوی تره، ولی شاید از اون طرف کمتر باشه و f1.6 داره که از اون طرف توی S24 ما f1.8 و دیگه چیز خاص دیگه ای نداره. لنزای اولترا وایدشون هم دقیقاً عین همه، دوتا 12 داره که اونجوری اختلافی ندارن، دقیقاً مثل همن. و میرسیم سراغ بخش پایانی که ببینیم آقا کدوم گوشی ارزش خرید داره. بحث قیمت. بحث قیمت خیلی باحاله. چرا میگم باحاله؟ چون اختلاف اندکه و این ارزش خریده رو خیلی سخت میکنه انتخابتون رو. اما خب با بررسی که الان دیدید انتخابتون ساده میشه. ما اونور رم 12 با حافظه 512، اونور منظورم 14T پروه، میتونید با هولوش قیمت 39 تومن الان تهیهش بکنید. اما توی S24 FE 8256 رو میتونید با هولوش 36 تومن تهیه بکنید. حالا دیگه ببین میصرفه واسط این 2-3 تومن اختلاف که بری 14T پرو بخری یا نه، استفادت چجوریه، اینا دیگه برمیگرده به خودت. اگه ابهامی هنوز واسط هست راش تو کامنت هست، کامنت بذار واسمون جوابتو میدیم. کامنت نخواستی بذاری، دوست نداشتی، میای اینستا پیام میدی، قلب بذار، هر کاری دوست داشتی بکن. و اینکه خیلی دوستتون داریم، امیدواریم که قبل از چیز کنیم. من یادم رفت، ببخشید. و در مورد دوربینش، لنز سلفیش کاملا برتری رو باید بدیم به 14T پرو. چرا؟ چون اونجا 32 مگاپیکسله، ولی از اون طرف S24 FE با این همه دبدبه و کپکپه و نمیدونم قول دارم 10 مگاپیکسله. دیگه خودتون اضافه بکنید دیگه، عکس برداری، فیلم برداری اینا بماند. امتیاز کامل برای 14T پرو. خیلی خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم. ان شاءالله که این ویدیو به دردتون خورده باشه و بتونید انتخابتون رو کرده باشید. سابسکرایب چنل، زنگوله و لایک این ویدیو یادتون نره. اگه دوست داشتید چنلمون رو به دوستاتون هم معرفی بکنید که بتونیم روز به روز ویدیوهای با کیفیت تر، با محتوای خفن تر و کامل تر واسهتون بگیریم. عاشقتونیم. خیلی دوستتون داریم. مراقب دلاتون باشید. هوا بارونیه، سرما نخور. هوا بارونیه. خدا حافظ. چقدر ما احساسی. خاک بر سره.